سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ انتظارش نداشتی اینجوری سلام بدم. آره بچه ها، این قسمت ششم سری اسکایریمه و یکی از بچه ها اون روز داخل کامنت ها برای من نوشت که چرا سری اسکایریم رو ادامه نمیدی. و من داشتم فکر میکردم، گفتم راست میگه واقعا، بازی به این قشنگی چرا ما سریشو ادامه ندیم و داستانشو تموم نکنیم ببینیم به کجا میرسیم. دیروز که من داشتم بازی میکردم اومدم رفتم بخش این شهر قشنگ. بذار جاشو بهتون نشون بدم. من اومدم کاری که کردم این بود که آلچمیمو که باهاش میشه پوشنای خیلی خفن ساخت، لولشو مکس کردم. خب یعنی لولشو رسوندم به 100. یه سری پرکاشو گرفتم و یه سری پوشنای خیلی باحال ساختم. یکی از اون پوشنا که خیلی خوبه بچا، این پوشن، خب نگاه کن الان بهتون نشون میدم. این پوشن که مکس اچ پی ما رو 42 تا اضافه میکنه به مدت 300 ثانیه، قیمتش حدود 800 900 تاست. خب بعد من اینا رو اومدم تمام متریالاشو از این خانم خیلی مسن و زیبایی که اینجا هست، بذار بریم بهتون نشون بدم دقیقاً کجاست. یه نامه‌ای به من داد. خیلی این کورئرها خیلی باحالن. ببین این خونه خب یک جاییه که شما داخلش میتونید هر چیزی که مربوط به آلچمی میشه رو بخرید. این خانم زیبا رو من داخل شاپش رو نگاه کردم و تمام اون چیزایی که داشت، از هر کدوم از مثلا رسیپیایی که لازمه برای، یعنی به اصطلاح اون چیزایی که باش پوشنار میشه ساخت، از هر کدوم 100 تا داره. خب این که از این کلا یعنی هر چیزی که ما بخوایم تقریبا اینجا هست، مگر که یه سری چیزای خاص که باید بریم خودمون فارم کنیم. و من اومدم پوشنر رو ساختم. بعد قیمت هر کدوم که 800 900 تاست، پولم الان 25000 تاست. اون 20000 تایی که اگه یادتون باشه پیدا کردیم یه جا که پشمام رو گفتم 20000 تا از کجا فلان. اون 20000 تا رو که من کلا خرج کردم که هیچی، خرج کردم باهاش همینجور متریالا رو خریدم. الان ببین باز 21000 تا داره. این گلد منه 25000 تا، این 21000 تا گلد این خانومه. بعد من اینجا میام اون پوشنایی که ساختم، این پوشنه که میگم ببین قیمتش 430 تاست. بعد من اینا رو اگر بخوام همشو بفروشم، 21شو بخوام بفروشم میشه 9000 تا. خب بعد متریال ساختنش هم اینجا دارم. حالا میای اینجا جای ادوانس لب، همون آلچمی لب که خودمون داریم. بعد فورتیفای هلت، اینه اون پوشنه. ببین اینو میخواد و اینو میخواد. خب بذار ببینم، نه این پویزن شد ببخشید. اینو من اگه بسازم جاینتو هم قاطیش کنم بگم قیمت، البته متریالش که اینا نه، بزنید بسازیم قیمتش چجوری میشه. قیمتش 900 تاست، یعنی میشه چیز حدود 300 تا. داداش عزیز کاکو، اینو من اگه همشو بسازم فکر کنم نزدیک 60 70 تا میتونم بسازم از این. خب بعد من بیرون قیمت این پوشن بذار ببینیم چقدر اینجا. قیمتش 320 تاست. من 63 تاشو بخوام بچا 63 تا از این پوشن من ساختم که من اگه بخوام 30 تاشو بفروشم 10000 تا میشه. پول من شد 45000 تا. یعنی الان من حدود 20000 تا سود کردم این وسط. خب حالا متریالاش چی بود؟ متریال باز میام متریالاشو از این میخرم. یه دونه کریپ کلاستره 101 ازش داره. یه دونه انگشت قوله همون جاینتوی خودمون که قیمتش 5000 تاست. یه دونه هم چیز گندمه ویت هم 100 تا داره. ببین کلا من این 300 تا ازش متریال گرفتم، 8000 تا ازم کم شد. حالا دوباره اون پوشنایی که ساختم میام میفروشم به این. خب 30 تا، اینم 24 تاش. باز دوباره تمام این پول من پس گرفتم. یعنی به عبارتی آلچمی تنها شغلیه که شما میتونید اگر اسکایریم بازی میکنید، قشنگ اینفینیت مانیه برای شما. متریالشو میخرید، پوشنتون رو میسازید، یه عالمه. مثلا میگم 10% اون پولی که خرج کردین رو باش متریال میگیرید، 100%ش رو دوباره، تازه حتی بیشتر، چند برابرش رو دوباره گیر میارید. یعنی به عبارتی همیشه مجانی میشه برای شما. دوباره من میام اینجا. بعد حالا اینی که از این به کنار، بعد خورده من این ور رفتم دیدم که فورتیفای کلا یه جور بافه، یعنی قوی تر میکنه. خب بعد من اومدم فورتیفای تو هند رو نگاه کردم، دیدم متریالی شد چیا بود، رفتم من هر کدوم 100 تا خریدم. الان 163 تا زدم، 115 تا از این. بعد من اینو اگر بسازم 42% دمیجی که من میدم بیشتر میشه. این پوشن 42% بچا دمیج ویپن تو هندمون رو زیاد میکنه، همون شمشیر گنده‌ای که ساختیم. بعد وان هندش هم اتفاقا دارم. بعد یه دونه من ساختم اسمیتینگ. این خیلی جالبه. این مثلا میومد موقعی که ما میخوایم ویپنمون رو آپگرید کنیم، مثلا خورده دمیجش رو ببریم بالا، یا آرمورمون رو بهتر کنیم، این پوشن رو یوز میدی، یک 10 تا 20 تا میاد روش. بعد من اومدم کاری که کردم یه دونه کاتانای دراگون ساختم. خب چون اونی که ساخته بودم حالا بهتون میگم در تی که میریم سمت کوستا. این شیلدر هم ساختم که خیلی باحاله، قشنگ مچ ستمونه. قشنگ این شیلد ستمون. اینو ساختم، آپگریدش هم کردم، دمیجش الان شده فکر کنم دمیج که نه، البته آرمورش. بگذار ببینم کجی رفتی کاکو.
ببین بچه‌ها، آرموری که این شیلد به من میده اندازه چست بلیده، یعنی این آرمور کامل است. خب یعنی من 51 تازه چیزش کردم، من آپگریدش کردم لژندری شده الان. بعد اگر من بخوام تانکی مثلا بعضی جا نیاز داره که من شیلد داشته باشم، با این بازی میکنم. اگر نیاز باشه که فقط دمیج بزنم این. خب از این حالا ما کوئستمون کجا بود؟ کوئستمون این بود که بریم سمت قلعه اصلی وایتران برای اینکه بتونیم یه دراگونی رو اونجا کپچر کنیم. خب الان میخوایم بریم اونجا. بیا دست قل بده. ماشاءالله لودینگه. برو. وارد قلعه دراگونز ریچ میشیم. حالا اینجا من باید با یارل صحبت کنم و بهش بگم که اوضاع از چه قراره. اینجا بهش میگه که من نیاز به کمکت دارم، میخوام یه دراگون رو. یارو یال میگه که تو دیوانه شدی، تو میخوای من اجازه بدم یه دراگون وارد قلعه من بشه. بعد این بهش میگه که تنها راهی که ما میتونیم اژدها رو از حمله اژدها جلوگیری کنیم. یال میگه که قبلش میگه من میخوام به تو کمک کنم، ولی قبلش باید یه کاری برای من انجام بدی. اون دوتا یارل دیگه، اون استورم کلوک و اون دو نفر دیگه که با این دشمنن، میگه اگر من بخوام این کارو کنم قلعه من تمرکزش میره سمت دیفنسیو، به اصطلاح دفاع از دراگون. بعد اونا فرصت اینو پیدا میکنن که حمله کنن، پس من این کار انجام نمیدم. بعد اینجا تو بهش میگه که اگه من یه کاری کنم که تو اصلا نگران این موضوع نباشی چی؟ بعد اینجا بهش میگه که اینجا یعنی به ما میگه که اگه گریویتسا بتونن کمک کنن خیلی خوب میشه. چرا؟ چون اونا توسط نورد، یعنی نژاد نوردا، کلا اصلا جنگ توی اسکایریم فعلا بین نژاد نورداست. خب بعد میگه که اگه اونو قانع کنی که یک حالت یک میتینگ صلح بذاره، امکان داره که همه بتونن قانع شن که فعلا جنگ رو استاپ کنن. خب چون یکی از یه بخشی از کوئست ما رفت داده میشه به اینکه ما الان کدوم ساید باشیم. میتونیم ساید اینا باشیم، میتونیم ساید آلفریک باشیم، همون چنل پوشای آبی، استورم کلوک در واقع. بعد الان من دارم باید برم سمت گری بیردز که بهش بگم که اوضاع از چه قراره. و پلن ما در واقع اینه که ما میخوایم الان یک جوری قانع کنیم این دوستمون حاج آقا رو که بیاد یه میتینگی بذاره که اون موقعم گفتم بتونیم همه رو جمع کنیم اینجا، همه اون کله گندار، همه اون به اصطلاح فرماندار رو بگیم که آقا فعلا جنگو نگه دارید، چرا که ما به عنوان یک دراگون بار میخوایم جلوی اتک اژدها رو بگیریم. آره جناب آقای آرنگیر، بذار من اسم آرنگیر درست دارم میگم دیگه. پشمان بچه‌ها، میگه که ما از اینجا دراگون رند شنیدیم، اونجا که اون تیکه که ما روی کوه وایساده بودیم اون شب تر زدیم دراگون نمیتونست پرواز کنه، اینا از اونجا شنیدن اینو. بعد اینجا بهش میگه که آره اون فرار کرد و الان پورتال زده به چیز، یعنی رفته سمت ساونگارد. بعد اینجا بهش میگه که من نیاز به کمک تو دارم، من میخوام که یک دراگونو براش طلا بذارم. آره اینجا بهش میگه که بذار من نگران کپچر کردن دراگون باشم، تو به من کمک کن که جنگو فعلا متوقفش کنیم. اینم آرنگیو گفتش که تو ما رو اشتباه گرفتی، ما اصلا هیچ دخالتی توی جنگای داخلی نداریم، کلا توی دخالت توی جنگی نداریم، یوزلسن کلا اینا. بعد باز اینجا هم تو بهش میگی که بابا بولگریف همون یارلی که الان پیشش بودیم گفته که من کمک نمیکنم اگر همچنان جنگ ادامه پیدا کنه. بعد اینا گفته که تو چرا اومدی سمت ما. اینجا بهش میگه که به خاطر اینکه هر دو طرف به شما احترام میذارن، به حرف شما گوش میکنم. خب الانم گفتش که برو به جنرال تالیس، همون جنرال استورم جنرال ایمپریال ها و آلفریک استورم کلوک، بهشون بگو که گری بیرزا میخوام با شما ملاقات کنن. الان ما باید بریم بهشون بگیم که آقا میتینگ ساعت 6 باید بیان چنل دیسکورد. اول بریم کجا؟ اول بریم پیش آلفریک. اینجا بچه ها قلعه استورم کلوک هاست و اسمش ویند هلمه. کلا خود باد. البته او هلمت میشد ولی اوکی. الان من باید برم پیش یارل آلفریک استورم کلوک و بهش بگم که داداش یک لحظه جلوی خود بگیر، میخواه میتینگ کنیم، میخواه جلوی جنگ را بگیریم وگرنه دراگون همه من کلپ منه.
خدای چقدر باید یه نفر شاخ باشه که بیاد بره با یارلا صحبت کنه بگه من میخوام یه دراگون بکشم فعلا باید دست نگه دارید. خیلی اینجا خیلی باحاله بچه، این قلعه رو خیلی دوست دارم. یه خورده نسبت به اون کوچیک‌تره ولی خیلی شیکه. نگاه چه مرتب ترتمیز غذاها رو اینجا چیندن. ما هم میتونیم یواشکی اوکی نمیتونیم دزدی کنیم، داره من رو میبینه. خیلی این صندلیشو نگاه کن از سنگ ساخته شده، خیلی خوبه. بچه اینا نگاه چجوری وای ندیدی شت پشت به پشت وایساده بودن، خیلی باحال بود. خب اینجا بهش میگه که من یه مسیج از طرف گری بیردز دارم، میگه که اونا میخوان یک راجع به یک صلح موقتی مذاکره کنن در مورد شکست دادن اژدهاها. خب این که قانع شد، گفتش که باشه. اگه آلدوین بهش گفتی که بابا ول کن سیاست رو، آلدوین برگشته، بعد اینا گفتن که باشه اگه اینجوریه که خب باشه خداحافظ. بعد من خداحافظی کردم و الان باید بریم سراغ جنرال تالیوش. جنرال تالیوش the man who leads the imperial army. باید برم داخل اتاق فرماندهی قلعه سالکسیود و بهش بگم جناب دراگون چیز ببخشید جناب، البته شاید جناب دراگون حالا چطوره؟ خوبی برادر؟ چه سرباز وظیفه شناسی باریاله. میگم یه سال اگه من الان با شمشیر بخوام بزنم وسط صورته. اوکی چه بچه های خوبی بودن بچه، کاری بهم نداشتن. اینجا میاد سراغ جنرال تالیوش. That's not why I'm here. اینجا میگه که I have a message from the Greybeards. They are convening a peace council at the High. به اینم میگه که بابا دراگون برگشته، دهنتو ببند و بیا بریم سراغ کانسل. وای بچه اینجاش خیلی باباحته، خیلی خفنه. مثلا تمام کله گنده های اسکایریم، مثلا جنرال تالیوس و چه میدونم بولگریف و استورم کلوک چیز بخشید اولفریک و اینا همه میان. خب خیلی چیز خفنی میشه. الان کامل اینجا رو بهتون نشون میدم کیف کنید و اگه با هندزفری گوش بدید خیلی بیشتر اون به اصطلاح اتمسفر اون فضا رو خیلی بیشتر جون دلتون احساس میکنید. داره اینجا میری به ارانگیر، میگه که چی؟ آجی چه خفن ستایی کنار هم وایسیدن. میگه که من نباید با این قرارداد موافقت میکردم چون گریبیردز اصلا هیچ دخالتی توی این چیزا ندارن. و اینجا بهش میگه بابا نگران نباش، من خودم کاری میکنم همه قبول کنن. او مای گاد. خب گفتش که خیلی باحال بود. گفتش که اصلا تو واقعا احمقی فکر کنی که اینا با همدیگه پیس میکنن. او مای گاد بچه همه از زودتر از منم اینجا جمع شدن. پشمای صادق. آقا ما بریم بشینیم رو صندلیمون. با اجازه ببخشید اکسکیوز می، ببخشید سلام سلام مخلصم. به به ریکه چه صورت زیبایی داره ریکه. ریکه خورده اسم ناجوریه ولی باشه. ما بشینیم رو صندلیمون و از کانسل و از میتینگمون لذت ببریم. بچه کیف کنید، از اتمسفر اینجا لذت ببرید. صدای بازی رو در این صحنه خورده زیاد کنم. اینم از این. Hope you enjoy all. همه اومدن بچه، حتی این چی اسمش اسبرن و مالفیت هم اومدن. میتونیم قشنگ برنامه رو نگاه کنیم. No, you insult us by bringing her to this negotiation. Your chief Talos hunter? That didn't take long. Here. I have every right to be at this negotiation. I need to ensure that nothing is agreed to here that violates the terms of the White Gold Concordat. She's part of the Imperial delegation. You can't dictate who I bring to this council. Please. If we have to negotiate the terms of the negotiation, we will never get anywhere. Perhaps this would be a good time to get the Dragonborn's input. پشمام آجی وقتی همه برمیگردن بهت نگاه میکنن. The nerve of those Imperial bastards, eh? To think that I would sit down at the same table with that Thalmor bitch. Thalmor bitch. اینجا بچه این الان از ما پرسید اون الفه هست زن الف طلایی پوستش زرد رنگه. کلا همه از اون بدشون میاد. خب چون کلا قاتلای خیلی وحشی ان، اصلا به همه خیانت میکنن. بعد اینجا ما الان دوتا انتخاب داریم. میگه که به نظر من این نباید الان تو این کانسل باشه، نظر تو چیه؟ بعد ما میتونیم انتخاب کنیم که بگیم آره اون نباید اینجا باشه و اون بره، یا میتونیم بگیم که نه اون فعلا کاری با ما نداره. الان میگه که
بذار فعلا این کاری کنیم بمونه. بذار اینجوری خیلی بهتره. So, but bringing her here is a deliberate provocation. Tullius needs to know I won't be pushed around. اینجا هم باز داره دوباره قانعش میکنه، میگه که بابا این کار اشتباهه. تو بهش میگه نه حالا بذار این دفعه باشه. تالیوس بذار از راه خودش بره. تالیوس هم جنرال است. It feels like a mistake to me, but I'll bow to your judgment on this. But she is to observe, nothing more. We are not negotiating with her. Is that clear? Ulfric, why so hostile? After all, it's not the Thalmor that's burning your farms and killing your sons. She's supposed to be on our side? No, exactly. No, not this time. Now that that's settled, may we proceed? I have something to say first. Here we go. The only reason I agreed to attend this council was to deal with the dragon menace. There's nothing else to talk about. Unless the Empire is finally ready to renounce its unjust claim to rule over the free people of Skyrim. I knew he wouldn't be able to resist. A temporary truce to allow the Dragonborn here to deal with the dragons, nothing more. اشمام. I consider even talking to the Empire a generous gesture. Are you done? Did you just come here to make speeches, or can we get down to business? Yes, let's get this over with. Are we ready to proceed? Jarl Ulfric, General Tullius, this council is unprecedented. We are gathered here at the Dragonborn's request. I ask that you all respect the spirit of High Hrothgar and do your best to begin the process of achieving a lasting peace in Skyrim. Who would like to open the negotiations? Yes, let's get down to it. We want control of Markarth. That's our price for agreeing to a truce. So that's why you're here, Ulfric? You dare to insult the Greybeards by using this council to advance your own position? Jarl Elisif. General, this is outrageous. You can't be taking this demand seriously. I thought we were here to discuss a truce. Elisif, I said I'd handle it. Ulfric, you can't seriously expect us to give up Markarth at the negotiating table. You hope... دارن سریع صحبت میکنن که میگه یکی از اون دلایلی که من آلفریک داره میگه که من باعث میشه پیس کنم اینه که مارکارت رو بدیم به من. مارکارت یکی از اون شهرهایی که تحت کنترل ایمپریاله. Wait, General, you don't intend to just hand over Markarth to that traitor? This is how the Empire repays us for our loyalty? Enough. First, let's be clear. This council wasn't my idea. I think it's a waste of time. You are a traitor to the Empire and deserve a traitor's death. But I at least will negotiate in good faith. Since we're all here at your request, I'd like to hear what you think Markarth is worth. الان میخواد نظر منو بدن. میگن که وایسا ببینم. How about Riften? Dawnstar seems like a fair trade. What do you mean? ریفتن یا دانستار؟ بذار دانستار ببینم چی میگه. The source of most of Skyrim silver. Hardly. Riften seems like a better choice to me. Well fortified, easily resupplied from across Lake Honric, plus all the mead we can drink. آها این میگه که الان من یه چیز متوجه نشدم. میخواد چی اسمش آلفریک میخواد مارکارت رو بگیره دانستار رو بده و تو داره قانعش میکنی که دانستار رو بگیره. جنرال تالیوس You are right Riften is a fair trade for آها راست آره همینه. میخواد مارکارت رو بگیره در ازاش یه چیزی بده آلفریک. خب بعد حالا داری جنرال تالیوس رو قانع میکنی که نه همون دانستار رو بگیر. این میگه بابا ریفتن بهتره. این میگه نه دانستار مثلا بذار لحظه ببینم بزنی بزنم. Not enough to outweigh the loss of Markarth. With the reach in enemy hands, our whole position in Solitude would be threatened. Fair enough. I was hoping you could put aside your loyalties for the greater good, but I see you're firmly in Ulfric's camp.
Still, having another port would ease our supply situation considerably. Better than nothing, I suppose. But Ulfric will need to offer a lot more if he wants me to give up Markarth without a fight. The Dragonborn has spoken, Tullius. Markarth will be ours. Now we'll see if there's anything behind your talk of good faith. I don't blame you, Dragonborn. You made the best of a bad situation. But I can see now that this is not a negotiation at all. I know you, Ulfric. If I hand over Markarth, you'll be ready with a new demand. You'll never defeat the Empire, and you know it. But you're willing to sacrifice thousands for your own selfish ambition. Soon enough, I'll have you back under the headsman's axe, and this time there won't be any dragon to save you. As always, the Empire's fine words are worth nothing. Stop! Are you so blind to our danger that you can't see past your petty disagreements? Here you sit arguing about nothing, while the fate of the land hangs in the balance. Is he with you, Delphine? If so, I advise you to tell him to watch his tongue. He is with me. And I advise you both to listen to what he has to say before you do anything rash. Don't you understand the danger? Don't you understand what the return of the dragons means? Alduin has returned, the World Eater. Even now he devours the souls of your fallen comrades. He grows more powerful with every soldier slain in your pointless war. Can you not put aside your hatred for even one moment in the face of this mortal danger? A very pretty speech. But what does That's it have enough to out of do with you. the... I don't know about the end of the world, but this dragon situation has gotten out of hand. If this truce will help the Dragonborn here put an end to that menace, we both gain. Remember that, Ulfric. Now, back to the matter at hand. You know as well as I do that we can't hand over Markarth on these terms. Show us bones. Where will these demands end? I'm listening. We want compensation for the massacre at Karthwasten. You slaughtered the very people you claim to be fighting for. True sons of Skyrim would never do such things. Damned Imperial lies. My men would never stoop to such methods, even in retaliation for your butchery at... All the blood spilled in this war is on your head. You've been even-handed so far. What do you say to our demand? خب من نظرم اینه که compensate for your who say what happened. من اصلا نمیدونم این جریانش چیه. For once you'll actually pay for your crimes. واقعا نمیدونم چه جریان. I suppose that's the fairest deal we're likely to get. It seems we may have an agreement. Jarl Ulfric, General Tullius, these are the terms بالاخره به توافق currently رسیدن. on the table. Markarth will be handed over to Ulfric's forces. Jarl Igmund will step down, and Thongvor Silverblood will become the Jarl of Markarth. Ulfric will allow Imperial forces into the Pale. Skald the Elder will go into exile, and Brinna Merilis will assume the Jarlship. The Stormcloaks will pay appropriate compensation for the massacre at Karthwasten. You both agree to this? I shouldn't agree to terms that so blatantly favor the Empire. I have no choice, though, under the circumstances. But once Alduin is defeated, then it will be the Empire's turn. Remember, Evgir Unsla. You should be pleased, Elisif. You've done well for yourself as the Empire's pet Jarl. But beware, the Empire's loyalty is fickle. They will tire of this war, and then I will be the one dictating terms to you. I have nothing to say to that murderer. General, you've proven yourself a good friend to Skyrim. I continue to trust that you will do your utmost to safeguard our interests. Thank you, Jarl Elisif. I appreciate your loyalty. The Empire can live with these terms, yes, for a temporary truce, until the dragon menace is dealt with. After that, Ulfric, there will be a reckoning. Count on it. پشمام حاج آقا اینا این همه صحبت کردن آخرش هم همدیگر تهدید کردن. It's a heavy price for this truce, Dragonborn.
I hope it was worth it. Jarl Balgruf, I assume you are familiar with the Dragonborn. با شدن رفتن این دوتا Yes. کلا I'm اصلا ready to do my شاکی هن. part. Just say the word, and my men will help you spring this trap. But the difficulty remains how to lure a dragon to Dragon's Reach at all. Well, that's an excellent question. You haven't overlooked that little detail, have you? I believe I can be of help here. I anticipated the problem. While you were arranging this meeting, I was busy in the library of Skyrim. الان صحبتشون سر اینه که حالا که اینجوری شد چجوری یه کاری کنیم اصلا دراگن بیاد سمت قلعه که اصلا ما چیکار کنیم اون بیاد که ما بتونیم ترپش کنیم. اسبرن میگه من توی مدت که نبودی من داشتم مطالعه میکردم بعد انگار یه چیزی پیدا کرده یه شاوتیه که میتونه کاری کنه دراگن کشیده بشه سمت تو انگار مثلا صداش میزنی که بیاد میگه که این شاوتی که تو به تو یاد میدم انگار یه چیزیه پشمام یارو هم فقط اسمشو گفت من یاد گرفتم اوکی ستاش هم بهم گفت پشمام لول 3 هم بهم گفت The dragon that the Greybeards have been protecting for all these years. He needs to die. He deserves to die. And it falls until he's dead. پارتوناکس اون پشمام این من اینو یادم رفت بچا پارتوناکس همون دراگونه که بالای کوه میشینه میگه که اون باید بمیره اون کلا با این دشمنه پارتوناکس با این دشمنه میگه که اون یه زمان چیز بوده انگار برادر آلدوین بوده رو حساب مثلا همرزم بودن اینا بعد میگه که اون باید بمیره بعد حالا اینو ادامهشو بعدن میگم الان خیلی پیچیده است این هم که ادامه داد به عبادتش باریکالله مؤمن واقعی به ایشون میگن این شاوته خیلی باحاله من الان توضیحشو خوندم انگار تو زمانی که این شاوتو میزنی داری به چالش بابا هوایی بی سرتی یه چیزی بپوش عزیزم دستات یخ میکنه تو با این شاوته انگار به چالش میکشی یکی رو انگار صدا میزنی به چالش میکشی بعد بین دراگونا همچی چیزی اصلا انگار نمیتونن نبگن به این یعنی حتما این شاوتو تو بزنی اونا حتما میان به چالششون میکشی بعد انگار از این طریق میخوای گولش بزنی بیاد که تو اینو ترپش کنی خیلی جالبه اینم از گریت پورچ اینجا کلا یه جایی که فقط یه دونه از اینا توی کل اسکایریم هست اونم اینه نگاه کنید این چوب بالا رو میبینی اینا ترپه خب اینو زمانی که میزنی این از بالا میفته و آره بعد الان قراره من بیام اینجا وایستم و نوشته که prepare trap for اسمش چه خفنه صبر کن اودهوینگ اوکی حالا بیام توی شاوتا کال دراگن رو اکویپ میکنیم نوشته که اودهوینگ hear my voice and come forward I summon you in my times of need what این که نشد چالش حالا آماده 3 2 1 هاوین خب الان با پیداش چه صداش اومد I can hear him in my times of need brother اینا هاش اومد قرمزم است دادشم بیا پایین بیا پایین الان است که بیاد بیا آها چقدر خفنی تو قشنگ جان کجا رفتی بیا بچه رفت کلا why are you علامتش عوض شد hello what is going on here وایسا بیا اینجا دارم شداش میزنم احترام بذار آها الان شد بیا رو کله من لند کن بیا آها باید صحبت کنم حله جناب آقای یارل بالگروف Are you ready to spring the trap on the dragon? Not quite yet I'm ready let's go trap a dragon I'm putting my city in your hands Sure I will protect you with my life I have the dragon rend shout I will force the dragon to bend the knee خب سب کن فکر کنم اصلا همین بود بسته الان باید اینجا منتظر وایسیم آره الان دراگون چا کنم الان کال آها دوباره بگم حله سب کن شط هم باید ردیشه اوه شب شد هوا بچه ها پشمام چه اتمسفر قشنگی 1 2 3 جاربس آها defeat and trap اودهوینگ جایی اول باید دیفیت کنمش بچه ها سب کن شاوت دراگن رند رو اکویپ میکنیم بیا لند کن
ای بی تربیت. یه دونه درنگین رنت. آها بیا لندان می بچ. بیا که بد برات گذاشتم. بیا اینجا. آها یه دونه دیگه. یه دونه. نه کاری من فعلا. بچه پوشینه که ساختم اینه. نگاه کن. فورتیفای تو هند. اینو میخوری میای اینجا. زورت. یک جوربس. تمام. کلا 5 تا ازم خورد بچه ها. خیلی دمیجم زیاد شده. مثلا رو لژندریش هم داریم بازی میکنیم. گارد ریزیست دراگون. بیا الان ما باید بریم این ور. درسته؟ کومیر. بیا ای وای من میمیرم. این پشت وایستیم. دراگون تو منو نمیبینی. آها همینه. اینجا تمام. الان تو ترپ شدی جناب دراگون. الان میتونم باش حرف بزنم بچه ها. صداش خیلی خوبه. Cut like a bear. Dovahkiin. My name is Dovahkiin. I forget. You do not have the Dova speech. My eagerness to meet you in battle was my undoing, Dovahkiin. I salute your low cunning in devising such a Gramindol stratagem. Zuubonar, you went to a great deal of trouble to put me in this humiliating position. پشمام تا صداش خیلی خوبه. Sir Alduin, no doubt you want to know where to find Alduin. Of course I want to know where to find Alduin, bitch. That's right. Where is he hiding? Renik Vaza, an apt phrase. Alduin Boval. Alduin Boval. One reason I came to your call was to test your thuum for myself. Many of us have begun to question Alduin's lordship, whether his thuum was truly the strongest. Among ourselves, of course, Muni Mae, none were yet ready to openly defy him. بچه میدونی چی میگه؟ میگه دلیلی که من اومدم اینجا میخواستم ببینم که ثوم همون THU یه ویرگول بالا UMی که میگن همون منظورش قدرت و شاوتشه. خب میگه میخواستم تست کنم ببینم شاوتت چقدر قویه. بعد الان میگه که خیلی وقته که ما خودمون دنبال یه راهی بودیم که آلدوین شکست بدیم. پشمای صادق. حالا پشم صادق بنده خدا کارم نکرده. You were telling me where to find Alduin? Once Lord Croesus, innumerable pardons, I digress. He has traveled to Sovngarde to regain his strength, devouring the Silissure, the souls of the mortal dead, a privilege he jealously guards. His door to Sovngarde is at Skuldafn, one of his ancient fanes high in the eastern mountains. خیلی صدا گزارش خوبه. خیلی خوبه. I surely do not need to warn you that all his remaining strength is marshaled there. Zuulost ofan hinlan. Now that I have answered your question, you will allow me to go free? میگه که حالا که من جواب سوالتو دادم به من قول میدی که من برم. بعد اینجا ازش میپرسی که حالا من از تو میخوام که سوگند خوره که به من خدمت کنی. Do you promise to serve me? Serve you? Serve you? No, needed. Needed. If and when you defeat Alduin, I will reconsider. Croesus, there is one detail about Skuldafn I neglected این to اسکولدافن یک جاییه که فقط مرده ها اونجان.
Tell me what you know then. Only this. You have the thuum of a dova, but without the wings of one, you will never set foot in میگه که تو Skyrim. قدرت شاوت یک دراگن رو داری ولی بدون بال نمیتونی به اونجا برسی. But not while imprisoned like this. میگه که البته من میتونم تا اونجا پرواز کنم ولی در حالی که زندانیم نمیتونم این کار انجام بدم. بعد الانم ما باید تصمیم بگیریم که بتونیم زندانش چیز از زندان درش بیاریم یا نه. گفته که we seem to be at an impasse then. Impasse, excuse me. Do you accept me to take your word for that? Fine, I'll set you free if you promise to take me to Skoldafn. Skolda آره درست گفتم. Onikan Korav Gain Mirad. It is wise to recognize when you only have one choice. And you can trust me. Zuni Tarodis. Alduin has proven himself unworthy. پشما میگه آلدوین ثابت کرده که اون دیگه لیاقت چیزو نداره، حکمرانی رو نداره. And I will Carry you to Skoldafn. فارنگار یه همچه دوست داشت با دراگونا ملاقات کنه. I would be most appreciative if you would permit me to perform some tests on you, purely in the interests of the advancement of knowledge. کسخله یارو. be gone, mage. Do not test my promise to the Dovahkiin. فکر رید به I خودش. assure you, you will not even notice me. Most of them are hardly painful at all to a large dragon such as yourself. خیلی باحاله. و این رو نگاه داره پایین رو نگاه میکنه. آقا من شرمندم آقا از اسکولیت این. What are you doing back there? آجا خیلی باحاله. یارم سوزن زد بهش. خیلی باحال بود. یارو اومد بهش گفتش که من بهت قول میدم یه سری آزمایشا میخوام انجام بدم، بهت قول میدم که اصلا هیچ دردی نداره، اصلا متوجه نمیشی با جثه بزرگی تو داری. بعدی برداشت گفتش که از قولی که من به مثلا دراگن بورد دادم سوء استفاده نکن. میگه مثلا صبر منو تست نکن. بعد گفت نه اصلا متوجه نمیشی، هیچی نمیفهمی. اومد رفتش یه دونه آمپول دیدم چه غلطی کرد، این دردش گرفت آتیش زد. خیلی عشقی. نگاه چی رو نگاه میکنه؟ شیپلی بیلینگ ماشاءالله لیبلی بیلینگ. واقعا من هر جا برم تو بهم نگاه میکنی گردن خسته نمیشه؟ حله. خب من الان باید چیکار کنم؟ باید برم بالا آزادش کنم. از کجا میشد رفت بالا؟ این بچه توش بچه این رو نگاه. اوکی مسخره بازی بسته، بذار جدی باشیم. یه دراگون در محفل خود داره، اجازه بده من اینو بازش کنم. از اینجا باید بیام برم بالا، از اینجا بیام اینجا. I can't believe that worked. Open the trap. You sure about that? You want to let that dragon loose after all the trouble to catch him in there? Yes, I am sure. میگه که مطمئنی میخوای آزادش کنی؟ اون خیلی خطرناکه. Your funeral. Someone else is gonna have to help you get him back in there again. Get ready to open the trap. الان من اینو بزنم. آها یوزش بده. Like a really bad idea to me. بزن بابا بزن، صحبت نکن. نگران نباش من دراگن رن دارم، اگه خواست زیر قولش بزنه دهنش سرویس میکنم. آها پاشو ای جان. روتیاسی والماشتیا کاراتاکوی شیمیه دادو. خیلی والی. وایسا منم با خودت ببر. نه آها مرسی که وایسادی. حالا باش صحبت میکنی. I await your command as promised. Are you ready to see the world as only a Dova can? پشمام بچه قرار سوار شه. I'm ready. Take me to Skoldafn. I warn you, once you've flown the skies of Kaizal, your envy of the Dove will only increase. پشمام میگه به محضی که تو آسمون پرواز کنی دیگه حسودی میکنه به یک اژدها. بچه‌ها رفتیم رو آسمون. اوه مای گاد. شبم هست دیده نمیشه. الان میرم تو لودینگ درسته؟ نه من میخوام ببینم آسمونو از چشمان خودم. نه بچه‌ها منو برد به اون جایی که قول داد.
چاکرم. بچه ما رو آورد. کریفوث آنکرین. پشمام. بچه اینجا که ما اومدیم، آقا دست درد کنه. اینجا که ما اومدیم نگاه کن میشه این ور کوه کلا. میبینی الان نگاه کن اصلا کلا یه جای دیگه است. اینجا رو ما هیچ خودمون نمیتونیم بیایم، یه دراگون فقط میتونه بیاره. حالا اینجا پر از جنازه و پر از اون آندداست. منم فعلا میخوام با شما خداحافظی کنم که ادامهش رو تو قسمت بعدی بریم. هر نظری داشتید بچه داخل کامنت بنویسید. ادامه داستان میشه تا اونجایی که ما الان قراره بریم و آلدوین رو پیدا کنیم و ببینیم که چیکار میشه کرد. دوستتون دارم خیلی زیاد. به قسمت بعدی ببینم به چیکار. خداحافظ.